انقدر توی کامنت ها درخواست پرونده فرانسوی کرده بودید که واقعا من خجالت زده شدم از اینکه چرا نمیتونم اون چیزی که دوست داری رو واسهتون بذارم. دیگه خلاصه رفتم گشتم تا یه دونه پرونده خیلی خیلی جذاب واسهتون پیدا کردم. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم لازمه یه موضوعی رو بهتون بگم، اونم اینه که تلفظ بعضی از اسامی توی انگلیسی با توی فرانسوی فرق میکنه و خب امروز از جایی که پروندهمون فرانسویه من میخوام تلفظا رو به همون فرانسوی بگم. برای همینم فکر نکنید که من بی سوادم که این اسم رو قرار سیمون بگم نه سایمون، به خاطر اینکه فرانسوی‌ها بهش میگن سیمون. خب دیگه بریم پرونده رو شروع کنیم که خودم خیلی واسش هیجان دارم، چون واقعا یکی از اون پرونده هاییه که هی هیجان و ضربان قلبتو میبره بالا هی میاره پایین، هی میبره بالا هی میاره پایین. قراره بریم به صبح یه روز زمستونی توی ژانویه 1999، موقعی که سیمون کوئن قرار شده بود که ماشینش که یه جگوار خیلی خیلی قشنگ و خیلی باحال بود و ورداره ببره و به یه نفر که میخواست ماشینش رو ازش بخره نشون بده. سیمون خیلی خوشحال و ذوق زده بود، از طرفی هم خیلی مطمئن بود که امروز معامله 100% انجام میشه و پولش رو درجا میگیره میذاره توی جیبش. به خاطر اینکه کسی که به عنوان خریدار زنگ زده بود اولا گفته بود که به شدت طالب ماشینه و دوما که اصلا با قیمت مشکلی نداشت. سیمون وقتی ماشین رو آگهی کرده بود مبلغ پیشنهادی رو زده بود 390,000 فرانک. یه جایی تخفیف هم میخواست بذاره واسه خریدار واقعی، ولی اون کسی که زنگ زده بود و گفته بود ماشین رو میخواد اصلا حتی یه ذره هم تخفیف نخواسته بود و فقط بهش گفته بود که سری ماشین رو وردار بیار که من چکش کنم، اگه دیدم اوکیه که معامله کنیم. موقعی که سیمون میخواستی ماشین رو بخره اصلا از لحظه اول که چشش بهش افتاد یه دل نه صد دل عاشقش شد. به هر شکلی که بود تصمیم گرفت که این ماشین رو بگیره. هر چی که خودش داشت از تو حسابش کشید بیرون، پارتنرش هم یه مقداری پول داشت از اونم گرفت و دیگه خلاصه دار و ندار گذاشتن رو هم و این ماشین رو خریدن. ولی خب ماشین رو قلامه‌ای گرفته بودن، هنوز سند رو به نام نزده بودن. خلاصه این دوتا داشتن با این ماشین حال میکردن، هی باهاش میرفتن اینور اونور. سیمون واقعا وقتی پشتش مینشست خیلی حالش خوب میشد. ولی خب به هر حال این ماشین خرج داشت دیگه، قسط داشت دیگه. یه چند وقتی که گذشت سیمون دید نه واقعا از پس قسطای ماشین بر نمیاد. برای همینم به قولی عطاشو به لقاش بخشید و با خودش گفتش که بابا ول کن دیگه، بذار یه جورایی ردش کنم. بعد نرفتم سندو به نام بزنه چون حقیقتا پولشو نداشت. بعد ماشینش هم خب خیلی نو بود دیگه، زیاد حقیقتا باهاش این ور اون ور نرفته بود و خیلی هم تمیز نگرش داشته بود، یعنی یه دونه خط روش نیفتاده بود. برای همینم موقعی که آگهیش کرد این قیمت رو زد، چون به نسبت قیمت پایینی هم زد. دلیلش هم قولنامه‌ای بودنش بود. با خودش گفتش که هر کی خرید خودش هم بره سندشو به نامش بزنه. یه ور دیگه سیمون از جایی که توی قسطا مونده بود با خودش فکر کرد که خب ماشین رو بفروشه و هر حال قسطاشو باید پرداخت می‌کرد دیگه تا به اون لحظه قسطاشو بده، بعدم یه پولی تاش واسش بمونه، چون که خیلی بدهکار بود به بعضیا، از خیلیا پول قرض کرده بود تا بتونه ماشین رو بخره از جمله پارتنرش. برای همین هم واقعا با وجود اینکه دوست نداشت ولی مجبور شده بود که ماشین رو بذاره واسه فروش. همه این چیزایی که من الان بهتون گفتم، همه این اطلاعات و سیمون پشت تلفن به خریدار گفت، واسش قشنگ توضیح داد که شرایط اینجوریه. خریدارم اتفاقا استقبال کرد، اینکه ماشین هنوز حتی سند نخورده بود واسش خیلی جذاب بود دیگه، انگار یه جورایی داره ماشین رو دست اول میخره. اون آقا اسمش فردریک ادمون بود و توی حومه پاریس زندگی میکرد، توی یکی از شهرهای حومه پاریس به اسم ویریشاتون. پای تلفن به سیمون گفته بود که من یه بار دارم، در واقع یه بار دیسکو مانند که توی همون محله ویرشاتیونه به اسم بار نیولاف. آدرس اونجا رو بهش داد، گفتش که ماشین رو بیار اونجا من ببینم، همونجا هم معامله رو انجامش بدیم. سیمون آدرس رو گرفت و رفت به همون بار نیولاف، ولی وقتی رسید اونجا موقعی که از ماشین پیاده شد یکم دو به شک شد، به خاطر اینکه اون باره اصلاً بار شیکی نبود. به عبارت ساده‌تر میشه گفت خیلی هم در به داغون بود. خب توی این شرایط آدم با خودش هزار تا فکر میکنه دیگه، میگه این آدم همچین بار در به داغونی داره، بعد از کجا میخواد بیاره بده 390,000 فرانک ماشین منو بخره. اولش یکم دو به شک شد، ولی به محض اینکه آقای فردریک ادموند از توی بار اومد بیرون و باهاش سلام احوال پرسی کرد، وقتی که دید نه آقای خیلی خیلی با پرستیژ و با شخصیتیه، با خودش گفتش که خب آقا شاید پول داره دیگه، شاید مثلا واسه ماشین پول داره بده. فردریک بعد از اینکه با سیمون سلام احوال پرسی کرد رفت سمت ماشین، در ماشین رو وا کرد، این ور اون ورش رو نگاه کرد. ذوقو توی چشمای فردریک میتونستی ببینی، خیلی خوشحال شده بود از اینکه میخواد این ماشین رو بخره. فردریک بدون اینکه ذره مکس کنه به سیمون گفتش که من ماشین رو میخوام، فقط باید صبر کنی، به خاطر اینکه یکی از دوستام رفته بانک یه دونه چک بین بانکی واسط بیاره، از این چکای رمزدار واسط بیاره که بری چکو نقدش بکنی.
فقط باید منتظر بمونیم تا دوستم بیاد. فردریک به سیمون پیشنهاد داد که تا زمانی که دوستش از بانک میاد برن توی بار بشینن یه چیزی بخورن. یه جورایی میخواست از سیمون پذیرایی بکنه. سیمون حقیقتا وقتشو نداشت و خیلی هم حالا مشتاق نبود که توی همچین بار درب داغونی بره بشینه چیزی بخوره. ولی به احترام فردریک و از طرفی هم چون که میخواست به هر شکلی که از معامله جوش بخوره، نمیخواست توی ذوق فردریک بزنه، قبول کرد و باهاش رفت توی بار که بشینن و یه چیزی بخورن. موقعی میرن داخل یه سری دکمه روی دیوار بوده. فردریک میره دکمه رو میزنه، موزیک پخش میشه، رقص نور و اصلا انگار 100 نفر آدم اومده بودن اونجا. سیمون واقعا حالا حوصله این کارا رو نداشت. فکر کرد حالا میخوان یه نوشیدنی بخورن و بعدم چک برسه و از اونجا بره. ولی فردریک خیلی داشت لفتش میداد و رفتاراش یکم مشکوک شده بود واسه سیمون. برمیگرده سمت فردریک میگه که ببخشید میشه لطفاً زنگ بزنی به دوستت زودتر بیاد؟ من حقیقتا فرصت ندارم. باید زودتر پولو بگیرم و از اینجا برم. ولی همون موقع فردریک در کمال تعجب میره یه دونه دکمه رو میزنه و تمام برقا رو خاموش میکنه. تمام موزیکی که داشت پخش میشد و یهو قطع میکنه. همه جا تاریک مطلق میشه. سیمون از تعجب داشت شاخ در می آورد و از طرفی هم استرس افتاده بود به جونش که چه اتفاقی داره میفته. که همون لحظه توی تاریکی بار سایه یه مردی رو فقط روی دیوار میبینه که انگار یه دونه اسلحه دستشه. سیمون مثل فنر از جاش پرید و فقط اون لحظه میخواست بره سمت در خروجی و فقط از اونجا فرار کنه. ولی قبل از اینکه بتونه حتی از جاش تکون بخوره، صدای شلیک اسلحه رو شنید و بعدم احساس کرد که یه چیزی توی سینه‌اش داره میسوزه. فردریک به سینه سیمون شلیک کرده بود. سیمون سریع دستش رو میذاره روی قفسه سینه‌اش، چون هم داشت خیلی درد میکشید، هم میخواست جلوی خونریزی رو بگیره که فردریک یه بار دیگه به سمتش شلیک کرد. سیمون خونی و زخمی میفته روی زمین و اونجا تازه شستش خبردار میشه که داستان کلا از چه قرار بوده بود. تمام این اتفاقها همش یه تله بوده. اینکه یارو کشوندتش توی بار فقط و فقط به این قصد بوده که بزنه بکشتش تا بتونه ماشینشو بدزده. درسته که سیمون تا الان 2 بار تیر خورده بود، ولی اینجور وقتا انگار آدم خیلی هیجان زده میشه، خیلی آدرنالین خون میره بالا. برای همینم به هر شکلی که بود خودشو جمع جور میکنه و از جاش بلند میشه و شروع میکنه به دویدن. هیچ جا رو نمیتونست ببینه. همه جا تاریک مطلق بود. ولی واسه سیمون مهم نبود. فقط داشت میدوید تا اینکه میرسه به یه راه پله. از راه پله میره بالا و متوجه میشه که اونجا یه دونه اتاقه. اون اتاقه انگار مثل یه خونه کوچولو بود. از این اتاقایی هستن که بالای محل تجاری میذارن واسه استراحت. یه همچین جایی بود. سیمون به محض اینکه میره داخل فقط سری در رو میبنده و از پشت در رو قفل میکنه. یه نگاهی دور و برش میندازه. متوجه میشه که کف اتاق یه دونه دریچه است که دریچه بازه. یه نگاهی توی دریچه میندازه که یهو سر تفنگو از اون پایین میبینه که در واقع همون فردریک از پایین تفنگو نشونه گرفته بود که سیمون رو بزنه. ولی سیمون میره عقب. متوجه میشه که اون اتاقه یه دونه در خروجی هم داره که در واقع دریه که به کمک اون در میتونی کلا از توی ساختمون بیای بیرون. سیمون یه لحظه هم صبر نمیکنه. میره سمت در خروجی، درو باز میکنه و از توی در فرار میکنه. خودشو پرت میکنه توی باغچه همسایه. ولی فردریک قرار نبود بیخیال بشه. انگار که سیمون دزد بود و فردریک هم پلیس. هر جا میرفت میدوید دنبالش و تعقیبش میکرد. مثل دیوونه ها اومد بیرون، افتاد دنبال سیمون و شروع کرد به شلیک کردن. انگار نه انگار که اونجا یه عالمه همسایه هست، یه عالمه آدم دارن زندگی میکنن. اصلا انگار دیوونه شده بود. هیچی واسش مهم نبود. بعد جالبه که همینطور خودش داشت شلیک میکرد، بعد داد و بیداد میکرد که همسایه ها بشنون. میگفتش که دزد بگیریدش، دزد اومده بوده اینجا میخواسته بیاد از بار من دزدی کنه. ولی همسایه ها که ریخته بودن بیرون واسهشون خیلی عجیب بود. فردریک وایساده داره تیراندازی میکنه، داره میگه دزد. بعد یه مرد بدبخت زخمی افتاده روی زمین. چند تا از همسایه ها زنگ میزنن به پلیس، چند تاشون زنگ میزنن به آمبولانس، به خاطر اینکه میخواستن سیمون رو نجاتش بدن. که پلیس و آمبولانس خیلی سریع میرسن اونجا. میان بالای سر سیمون، میبینن که به شدت زخمی شده، تیر خورده، سریعا وارد آمبولانسش میکنن که با خودشون ببرنش برسوننش بیمارستان. و چیزی که متوجه میشن اینه که بجز سیمون هیچ کس دیگه ای اونجا نیست. یعنی فردریک از اونجا فرار کرده بود. موقعی که سیمون رو میرسوننش بیمارستان، انقدر حالش بد بود و خونریزی شدید بود که فوری میبرنش توی اتاق عمل که جراحیش بکنن. 4 ساعت عملش طول میکشه. تو کل مدت هم رفته بود توی کما. همزمان که تیم پزشکی داشتن سعی میکردن که سیمون رو از مرگ نجات بدن، پلیس هم رفته بودن توی بار دیسکوتک و داشتن اونجا رو میگشتن تا بتونن یه سرنخی پیدا کنن. به خاطر اینکه سیمون نتونسته بود صحبت بکنه.
خودشون باید میفهمیدن که اونجا در واقع چه اتفاقی افتاده. موقعی که پلیسا داشتن اونجا رو چک میکردن، چیزی که توجهشون رو جلب کرد این بود که خب اینجا الان یه بار خالیه که هیچ کس نیست، از اون طرف هم یه دونه جگوار جلوی در بار پارک شده. خب چون که اینجا تیراندازی اتفاق افتاده بود و همسایه‌ها شهادت داده بودن، اولین کاری که میکنن میان جگوار رو برمیدارن و منتقلش میکنن به پارکینگ پلیس. چون اون لحظه به خودشون گفتن که شاید دعوا سر این ماشینه بود، اصلا شاید این ماشین دزدی باشه. سیمون جراحیش با موفقیت انجام میشه، خدا رو شکر از مرگ نجات پیدا میکنه، ولی یه هفته تمام توی کما بود. بعد یه هفته که به هوش میاد کم کم حالش بهتر میشه و پلیس میره سراغش که باهاش در مورد اتفاقی که اونجا افتاده بود صحبت بکنه. سیمون همه چی رو از اول براشون میگه، اینکه یه خریدار به اسم فردریک ادموند زنگ زده گفته ماشینتو میخوام، من ماشین رو بردم نشون بدم و یهو بردم داخل و شروع کرد به تیراندازی. یه چیزی که واسه پلیسا عجیب بود این بود که موقعی که سیمون توی کما بوده و پلیسا رفته بودن محل حادثه، با همسایه‌ها صحبت کرده بودن، ولی همسایه‌ها اصلاً اسمی از فردریک ادموند نیاورده بودن. همشون میگفتن که این بار متعلق به یه آقای به اسم آلفردو استرانیری. نه اینکه فردریک ادموند وجود خارجی نداشته باشه. همسایه‌ها به پلیسا گفته بودن که فردریک ادموند و دوست دخترش صاحبای قبلی این بارن. اینا ظاهرا بار رو فروختن به همین آقای آلفردو استرانیری و خیلی وقت هم هست که از اینجا رفتن. الان دیگه آقای استرانیری داره هم اونجا زندگی میکنه هم کار میکنه. بعدم همسایه‌ها دیده بودن دیگه چه اتفاقی افتاده دیگه، گفتن که خب آره اون کسی که رو زمین افتاده بود و زخمی بود و دیدیم، اون کسی هم که تفنگ گرفته بود دستش همین آقای استرانیری بود. چیزی که پر واضحه اینه که یه نفر به اسم آلفردو استرانیری میخواسته با جعل کردن هویت یه شخص دیگه به اسم فردریک ادموند این معامله رو به صورت سوری انجام بده و در واقع یعنی به بهونه انجام معامله سیمون رو بکشونه اونجا، بکشتش و ماشینش رو ببره. پلیس الان به خاطر اینکه تناقضای خیلی زیادی توی حرفای خیلیا بود یه جورایی به کل موضوع شک داشتن و از طرفی با خودشون میگفتن که نکنه سیمون خودش هم یه داستانی داره، شاید حتی ماشین هم دزدی باشه، یعنی اینکه خود سیمون هم یه خلافی کرده باشه. از جایی هم که خب سیمون ماشین رو به نام نزده بود و قولنامه‌ای خریده بود، شکشون خب بیشتر شد دیگه. از اونجایی که پلیس میبایست همه احتمالات رو در نظر میگرفت، نتونستن حقیقتا خیلی به سیمون اعتماد کنن. یه احتمال دیگر هم در نظر گرفتن که اصلا شاید سیمون و آلفردو همدیگه رو میشناختن، جفتشون حالا قاچاقچی ماشین بودن و سر معامله این ماشین با هم دیگه بحث کردن، چون هیچ جوره واسه هیچکی قابل باور نبود که یه نفر یکی رو به بهونه خریدن ماشینش بکشونه اونجا، بعدم اینجوری بهش تیراندازی کنه، یعنی قتل مرتکب بشه که جگوار بیفته زیر پاش. کاراگاه‌ها میرن دوباره با سیمون صحبت میکنن و بهش میگن که ببین مطمئنی که این شخص یه آدم خیلی رندوم بوده که زنگ زده فقط مثلا می‌خواسته ماشینتو بگیره؟ مطمئنی که کسی با دشمنی نداره؟ سیمون بدون اینکه حتی یک ثانیه مکث کنه میگه که چرا، من به یه نفر حقیقتا شک دارم. من یه مدتیه که با یه خانومی رابطه دارم که خب این خانوم متأهله. این خانوم همون خانومیه که اول ویدیو گفتم پارتنرش که یه پولی هم از این خانوم قرض گرفت تا بتونه جگوار رو بخره. گفتش که آره من یه مدتیه با این خانومم، احساس میکنم که شوهرش بو برده که من با این خانوم تو رابطه‌ام، برای همینم حس میکنم یه نفر اجیر کرده که به بهونه خریدن ماشین بیاد منو بکشه. آخرش هم میگه که بجز شوهر پارتنرم به هیچ کس دیگه شک ندارم، اصلا دشمنی با کسی ندارم که کسی بخواد همچین بلایی سرم بیاره. پلیسا میرن سراغ همسر اون خانوم، باهاش صحبت میکنن، ازش بازجویی میکنن، ولی میفهمن که نه، اون اصلا روحش هم خبر نداشته که همسرش داره خیانت میکنه. که خیلی جالبه، فکر کن شوهر طرف نمیدونسته زنش داره خیانت میکنه، داشته مثل گل بلبل کنار زنه زندگی میکرده، بعد به خاطر همچین اتفاقی، انگار به یمن همچین اتفاقی، بالاخره مچ زنش واسش باز میشه. الان موقع این بود که بگردن اصلا ببینن فردریک ادموند کیه، آلفردو استرانیری کیه. این اسامی رو میتونستن توی سیستم اطلاعاتیشون بزنن، اگر اینا سابقه دار بودن خب اسمشون میومد بالا و سابقهشون واسه پلیس مشخص میشد. اولش میان اسم فردریک ادموند رو میزنن که متوجه میشن این آدم سابقه دار نیست، بلکه یه فرد گم شده است که خیلی وقت گزارش مفقودیش رو ثبت کردن. که خیلی جالبه، با اینکه الان قضیه به شدت بو داره ولی فعلا اینو میذارنش کنار و میگن که خب اون کسی که به سیمون شلیک کرده رو باید بریم الان پیداش کنیم، یعنی همون آلفردو استرانیری. ولی استرانیری انگار آب شده بود رفته بود زیر زمین، هیچ جوره نمیتونستن پیداش کنن. چند بار پلیسا رفتن دیسکوتک رو گشتن ولی اصلا انگار دیگه استرانیری کلا دیگه اونجا برنگشته بود. هیچ آدرسی هم همسایه‌ها ازش نداشتن.
برخلاف اسم فردریک، اسم آلفردو توی سیستم اطلاعاتی پلیس یه اسم خیلی آشنا بود. این آدم سوء سابقه داشت و بارها ازش به جرم کلاهبرداری شکایت شده بود. به خاطر سوء سابقه‌ای که داشت، یه دونه آدرس هم ازش ثبت کرده بودن که پلیسا میرن در اون خونه. موقعی که در میزنن، یه خانومی درو باز میکنه که وقتی باش صحبت میکنن میفهمن که همسر آلفردوه. بهشون میگه که نه، امکان نداره شوهر من همچین کاری کرده باشه. درسته تو گذشتهش حالا یه سری اشتباهات داشته، ولی اینکه بخواد به یه نفر شلیک کنه تا ماشینشو بدزده، اصلا امکانش نیست. به کارآگاه‌ها میگه که اون خیلی مرد خوبیه، اون اصلا بی‌نظیره، پدر فوق‌العاده‌ایه. ما 3 بچه داریم. آخه چرا باید شوهر من همچین کارایی رو با زندگیمون بکنه؟ بعدش میگن که خب باشه، اگه شوهرت انقدر آدم خوبیه، پس چرا الان فرار کرده؟ که زنش میگه که نه، فرار نکرده، شاید ترسیده. و البته یه چیز دیگه هم که هست، آلفردو اخلاقای عجیبی داره. یه وقتایی کلا میره محو میشه، یه مدتی نیست و بعدم خودش برمیگرده. کارآگاه‌ها میبینن که از این زن استرانیری هیچی واسهشون در نمیاد. با خودشون میگن که خب وقتمون رو اینجا تلف نکنیم، بریم به تحقیقات خودمون برسیم. موقعی هم که داشتن از اونجا میرفتن، به خانم میگن که حتما اگه شوهرتو دیدی با همون تماس بگیر. یکی از پلیسا هم کارتشو میده به خانم استرانیری. خانم استرانیری هم میگه که باشه، حتما باهاتون تماس میگیرم. بعدش کارگاه‌ها از اونجا میرن، اما در واقع یه اتفاق دیگه‌ای میفته. اونم اینه که همون شب خانم استرانیری یه جوری شوهرش رو پیدا میکنه و باهاش توی یه پارکینگ عمومی قرار میذاره. از همسرش توضیح میخواد که داستان چیه، چرا پلیس افتاده دنبالت، که خب استرانیری یه داستان کاملا متفاوت واسش تعریف میکنه. به همسرش میگه که آخه تو منو میشناسی، میدونی من آدمیم که بخوام کسی رو بکشم. من اصلا نمیخواستم که همچین کاری کنم، من به کسی تیراندازی نکردم. یه آدم خلافکار داشت اونجا یه ماشین رو معامله میکرد، من از شانس بد اونجا بودم، اونجا دعوا میشه، درگیری میشه، بعدم من مجبور شدم که از ترسم فرار بکنم. الان پرونده از دید ما خیلی پرونده ترسناکیه. یه نفر اومده سیمونو خفت کرده، بعد از اسم یه آدمی که توی سیستم به اسم یه فرد گم شده اسمش ثبت شده استفاده کرده واسه انجام یه معامله. اما از دید پلیسای منطقه داستان اصلا این نبود. در واقع یه دونه دزدی، کلاهبرداری اتفاق افتاده بود و یه نیمچه هم اقدام به قتل. چیزی که واسهشون مهم بود و بهش بسنده میکردن این بود که خب الان سیمون کوئن زنده است، نمرده که. پس واسه همینم یواش یواش نسبت به پرونده سرد شدن و دیگه خیلی واسش پیگیری نکردن. از اون طرف اگه بخوام از سیمون واسهتون بگم، سیمون بعد این قضیه اضطراب و استرسش خیلی بیشتر شده بود. همش فکر میکرد که شوهر معشوقش همچنان دنبالشه، چون تا اون لحظه هم خودش نمیتونست باور کنه که یه آدم رندوم میخواسته بکشتش. از سایه خودش هم میترسید. شبا نمیتونست بخوابه، از تاریکی میترسید. هر موقع که یه دری رو باز میکرد، مثلا در حموم رو باز میکرد، در خونه رو باز میکرد، کلا هر دری رو باز میکرد، یهو اون مرد تفنگ به دست رو میدید. یه چند باری این موقعی که رفته بود از خونه بیرون احساس کرد که یه نفر داره تعقیبش میکنه یا یه نفر انگار داره قایمکی نگاش میکنه. انقدر ترسیده بود که یه مدت از محل کارش مرخصی میگیره، میمونه توی خونه، درا رو قفل میکنه و پرده ها رو میکشه و خودش رو توی خونه حبس میکنه. سیمون حتی پیش یه روانشناس هم رفت و باهاش درباره این اتفاقات صحبت کرد و روانشناس خیلی قاطعانه بهش گفتش که دچار PTSD یا اختلال اضطراب پس از حادثه شدی. خانواده‌اش خیلی نگرانش بودن، بهش توصیه کردن که یه مدت کلا از فرانسه بره. اونم همین کارو کرد. سیمون رو فعلا موقتا میذاریمش کنار، بعداً دوباره درباره‌اش صحبت میکنیم. یه چند ماهی از اون اتفاق میگذره. سیمون کلا از کشور رفته بود، یعنی پلیسا حتی بهش نگفته بودن که کشور رو ترک نکن، شاید بهت احتیاج پیدا کنیم. اصلا کلا انگار پرونده رو واسه خودشون بسته بودن. حتی رسانه‌ها هم خیلی پیگیر این موضوع نبودن، با اینکه خیلی جنجالی بودا. فقط یه چند تا از روزنامه‌های محلی دربارش نوشتن، اونم توی ستون‌هایی که خب خیلی ستون‌های متفرقه بود، یعنی نیومدن توی ستون حوادث بهش خیلی با جزئیات بپردازن. البته خب رسانه‌ها هم حق مطلب رو ادا نکرده بودن. تنها چیزی که اومده بودن توی روزنامه‌هاشون نوشته بودن این بود که آره، توی دیسکوتک نیولاف یه درگیری اتفاق افتاده که ظاهراً 2 قاچاقچی سر یه ماشین قاچاقی با هم بحثشون شده و یکیشون به اون یکی شلیک کرده و الانم فراریه. خب خودمون رو بذاریم جای خواننده‌های روزنامه‌ها. حالا خیلی هم اتفاق عجیبی نیست دیگه. درگیری بین 2 قاچاقچی خیلی نمیتونه حالا جذاب باشه. هیچ کدوم از کسایی که این ستون روزنامه رو خوندن جذب این ماجرا نشدن. به جز 2 نفری که بعد از خوندن مقاله ذهنشون شدیداً درگیرش شد. اون 2 نفر یه زوج میانسال به اسم آندری و کلود ژیرار بودن.
که توی جنوب غربی فرانسه زندگی میکردن. آقا و خانم ژیرار خیلی خوب این بار دیسکوتک رو میشناختن. میدونستن که این اولین باری نیست که یه اتفاقی اون اطراف میفته. اونا مدت‌ها بود که داشتن دنبال دخترشون ناتالی میگشتن. حالا ناتالی کی بود؟ ناتالی در واقع دوست دختر همون آقای فردریک ادموند، صاحب قبلی نیولاف بود. سال 1997، یعنی یه چیزی هولوش یه سال و نیم قبل از اینکه اون اتفاق واسه سیمون توی دیسکوتک بیفته، ناتالی با دوست پسرش فردریک توی همون دیسکوتک زندگی میکردن. اونجا مال فردریک بود. قصد داشتن هم که اونجا رو بفروشن. بعد از اینکه اونجا رو معامله کرده بودن، به طرز خیلی عجیبی جفتشون غیب شده بودن. خریداری که اونجا رو خریده بود اومده بود ملکو دیده بود، سریع پسندیده بود، بدون اینکه یه ذره هم تخفیف بخواد پولو داده بود و ملکو تحویل گرفته بود. اون موقع ها ناتالی خیلی خوشحال زنگ زده بود به مامان باباش و گفته بود که یه خریدار خیلی خوب دست به نخت پیدا شده که قراره خب اینجا رو ما معامله بکنیم و از این بابت خیلی خوشحال بود. اون روز ناتالی با پدر و مادرش یه ساعتی رو صحبت کرد، همه چی خیلی خوب بود، ولی اون آخرین مکالمه بود که ناتالی با والدینش داشت. از اون موقع به بعد کلا ناتالی نیست و نابود میشه. خانواده‌اش هم هر کاری کردن نتونستن نه با خودش نه با فردریک دوست پسرش تماس بگیرن. مناسبت‌های مختلف گذشت، نه ناتالی زنگ زد نه دوست پسرش زنگ زد. مادر پدرش هم هیچ شماره‌ای به جز شماره دیسکوتک بار نداشتن. اون موقع موبایل هم نبود دیگه. تنها شماره‌ای که میتونستن بگیرن همونجا بود. زنگ میزدن، بوق میخورد، ولی هیچکس جواب نمیداد. چند ماه گذشت تا اینکه بالاخره بعد از اینکه کریسمس کلا تموم شد و هیچ خبری از ناتالی نشد، چون ناتالی عادت داشت مناسبت‌ها یا به خانواده‌اش زنگ بزنه یا بره بهشون سر بزنه. بعد از اینکه کلا دسامبر رد شد، ماه ژانویه رسید و یه بار که طبق معمول آقا و خانم ژیرار اتفاقی زنگ زدن به اونجا تا بلکه یه نفر تلفن رو جواب بده، این بار یکی تلفن رو برمی‌داره. شخصی که تلفن رو جواب داد گفتش که صاحب جدید اونجاست. خیلی هم خوشحال بود و گفتش که معامله‌ای که کردیم خیلی خوب بود. دخترتون و دوست پسرش خیلی راضی بودن. من پول کامل بهشون پرداخت کردم و بعد از اینکه من چکو بهشون دادم چمدوناشون آماده بود. حتی ازشون پرسیدم، گفتم که کجا میخواید برید؟ گفتن که کلا میخوایم بریم الجزایر زندگی کنیم و اتفاقا یه جوری هم میخوایم بریم که واسه سال نو، واسه کریسمس پیش خانواده فردریک باشیم. بعد از اینکه صاحب جدید دیسکوتک اینا رو به آقای ژیرار گفت، آقای ژیرار واقعا تعجب کرد. اصلا نمیتونست این حرفا رو باور کنه. فکرشو بکنید، دختری که همیشه باهات در تماسه، خیلی ارتباط خوبی باهات داره، یهو بخواد بیخبر چمدونشو ورداره و با دوست پسرش بره کلا یه کشور دیگه بدون اینکه اطلاع بده. درسته که خانواده این ناتالی با رابطش با فردریک مشکل داشتن، ولی در اون حد نبود که دخترشون اینجوری بیخبر ول کنه و بره. ناتالی تک بچه بود و ارتباطش با پدر مادرش خیلی خوب بود تا اینکه ناتالی با فردریک آشنا میشه. از همون اول خانواده‌اش با این رابطه مخالف بودن. فردریک با وجود اینکه فرانسوی بود ولی خب تو الجزایر به دنیا آمده بود، یه چند سالی رو اونجا زندگی کرده بود، یعنی از دید پدر مادر ناتالی خب فرانسوی اصیل به حساب نمی اومد. نه اینکه آدم‌های نژاد پرستی باشن، اونا میگفتن که خب دختر ما کاملا اروپایی بزرگ شده و خب فردریک از نظر خلق و خو بیشتر به مردم اونجا شباهت داشت، بیشتر به مردم الجزایر شباهت داشت. خیلی سبکش اروپایی نبود. ولی همه اینا رو بذاری کنار، فردریک 20 سال از ناتالی بزرگتر بود. بزرگترین مشکل خانواده‌اش در واقع این اختلاف سنی زیادشون بود. ولی خب روی خیلی چیزا چشمشون رو بسته بودن. یه مدت که گذشت، با وجود اینکه ناراحت بودن از این رابطه، ولی به خاطر خوشحالی دخترشون کم کم فردریک رو داشتن بین خودشون قبول میکردن. ناتالی موقعی که با فردریک آشنا میشه، میره کلا پاریس، به خاطر اینکه اونا داشتن توی منطقه ژرون زندگی میکردن. میره کلا پاریس، با فردریک هم خونه میشه. خانواده‌اش درسته که خب ناراحت بودن، ولی ناتالی از اینایی بود که مرتب پای تلفن با پدر مادرش صحبت میکرد و بهشون میگفت که بالاخره یه روز ما هم برمیگردیم ژرون، احتمالاً میایم اونجا، میخوایم یه کسب و کار را بندازیم. مدیر جدید دیسکوتک آدم خیلی مهربونی بود. پای تلفن خیلی پدر و مادر ناتالی رو دلداری داد. اونا گفتن که نگران دخترشونن و از دخترشون خبر ندارن. اونم بهشون گفت که اصلا نگران نباشید، اون دختر بزرگیه. تازه آقای فردریک خیلی آقای خوبی بود، معلوم بود هوای دخترتون رو خیلی داره. شاید دخترتون هنوز ازتون دلخوره، چون پای تلفن آقا و خانم ژیرار براش گفتن که یه اختلافایی هست.
گفتش که شاید دخترتون یه کوچولو ازتون دلخوره هنوز، ولی نگران نباشید، گذر زمان همه چی رو حل میکنه. من مطمئنم که خیلی زود دخترتون باهاتون تماس میگیره. آقا و خانم ژیرار انقدر درمونده و ناراحت بودن که این وسط دلگرمیای مالک جدید دیسکوتک خیلی حالشون رو خوب میکرد. برای همینم مرتب زنگ میزدن اونجا که هم سراغ دخترشون رو بگیرن، از مالک جدید بپرسن که آیا دخترشون زنگ زده یا نه. همین که انقدر اون آدم خوبی بود و خوب باهاشون صحبت میکرد، یه جورایی وقتی باهاش حرف میزدن آروم میشدن. هر بار که اینا تماس میگرفتن، مالک جدید خیلی با حوصله جوابشون رو میداد. حتی شده 1 ساعت پای تلفن مینشست باهاشون صحبت میکرد. یه وقتایی هم خودش زنگ میزد به خانم آقای ژیرار، نه اینکه زنگ بزنه خبری از ناتالی بده. زنگ میزد حالشون رو میپرسید، بهترید، نگران نباشید، دخترتون زنگ میزنه و خلاصه از این حرفا. با اینکه ناتالی یه دختر بالغ 28 ساله بود، ولی خب هر سنی هم داشته باشی، 100 سالت هم بشه، تا آخر عمرت بچه پدر مادرت میمونی. آقا و خانم ژیرار واقعا نگران بودن. یه وقتایی هم عذاب وجدان میگرفتن. به خودشون میگفتن نکنه تقصیر ما بود، نکنه ما کم گذاشتیم، نکنه که ما به خاطر اینکه مخالفت کردیم باشون اینا از دست ما فرار کردن و رفتن. ولی نکته مهمی که وجود داشت، همونطور که گفتم، اینا دیگه فردریکو اون اواخر پذیرفته بودن، چند باری دعوتش کرده بودن خونهشون، داشتن دیگه یواش یواش باهاش اوکی میشدن. یادشون هم هست که روز آخری که ناتالی و فردریکو با هم دیدن، کلی گفته بودن، خندیده بودن. شاید واسهتون سوال باشه که چرا نمیرفتن به پلیس خبر بدن. اونا هم اولش همین فکر رو کردن، ولی بعد به خودشون گفتن که خب بریم چی بگیم. قطعا اولین چیزی که بهمون میگن اینه که اون یه آدم بزرگساله، میتونه بر زندگیش تصمیم بگیره، بچه نیست و 100% هم نمیرن دنبالش بگردن. این وسطا انقدر که نگران بودن، انقدر که دلشون شکسته بود، که مدام همه چی رو سر فردریک میشکوندن. میگفتن که تقصیر اونه، اون دخترمون رو گول زد. احتمالاً چون که ما مخالف این رابطه بودیم، دخترمون رو شستشوی مغزی داده و از ما جدا کرده. تو همون روزا بود که یه سری اتفاقای عجیب‌تر میفته که اوضاع رو واسه پدر مادر ناتالی ترسناک‌تر میکنه. اونا هنوز به اطلاعات حساب دخترشون دسترسی داشتن، به خاطر اینکه اون بانکی که ناتالی توش حساب باز کرده بود، آخرین آدرسی که ازش داشتن آدرس پدر مادرش بود. واسه همینم همچنان گزارش مالی رو میفرستادن در خونه پدر مادر ناتالی، که خب اونا هم از روی کنجکاوی نامه‌ها رو باز کردن و خوندن و متوجه شدن که قرون به قرون پولایی که توی حساب ناتالی بوده هی داره کم و کمتر میشه. نه اینکه ازش برداشت بشه، حالا به باد فنا بره معلوم نباشه که چی شده. از حساب ناتالی کم میشد و میرفت توی حساب فردریک. مامان بابای ناتالی با کلی بدبختی میگردن شماره تلفن خواهر برادرای فردریک رو پیدا میکنن. اونا داشتن توی الجزایر زندگی میکردن. شماره‌هاشون رو پیدا میکنن و بهشون زنگ میزنن. سراغ ناتالی و فردریک رو میگیرن. اونا میگن که ما اصلا ازشون خبر نداریم. اوضاع واسه آقا و خانم ژیرار اصلا خوب پیش نمیرفت، مخصوصا واسه آقای ژیرار، به خاطر اینکه بیچاره جدای از اینکه باید میگشت دخترش رو پیدا میکرد، خبری از دخترش میگرفت، باید خانومش رو همین وسط دلداری میداد. دیگه انقدر به درموندگی میرسن که آقای ژیرار میره و به پلیس خبر میده. میگه هرچی باد بذار بهشون بگم آقا شاید یه کاری واسمون بکنن. ولی همونجوری که حدس میزدن اتفاق افتاد. به محض اینکه میرن و به پلیس خبر میدن که دخترمون ناپدید شده، بهشون میگن که بابا دخترتون یه دختر 28 ساله بالغه، ما نمیتونیم کاری کنیم. شاید دوست داشته، حال کرده با شما قطع رابطه کنه و از کشور خارج بشه. آقا و خانم ژیرار دیگه انقدر خسته میشن که تصمیم میگیرن حالا که هیچکی نیست به دادشون برسه، خودشون از نزدیک برن و دیسکوتک رو چک کنن، ببینن داستان چیه، ببینن اصلا کی داره الان اونجا زندگی میکنه. روز 27 ژانویه آقا و خانم ژیرار یه دونه کاروان اجاره میکنن، میبندن پشت ماشینشون و راه میافتن سمت ویرشاتیون. موقعی که میرسن اونجا، میرن توی محل پارک ماشینای کاروان، اونجا ماشین رو پارک میکنن و میرن سمت دیسکوتک. همیشه وقتی میومدن به دیسکوتک سر بزنن، ناتالی با ذوق و شوق در واز میکرد، میومد از مامان باباش استقبال میکرد. ولی این دفعه همچین اتفاقی نیفتاد. به محض اینکه آقا و خانم ژیرار رسیدن جلوی در دیسکوتک، در باز شد و یه شخص دیگه اومد استقبالشون. اون شخص مالک جدید دیسکوتک بود، یعنی آقای آلفردو استرانیری. آقای استرانیری از دیدن پدر مادر ناتالی خیلی ذوق زده میشه. احوالپرسی گرمی میکنه، دعوتشون میکنه داخل، بهشون میگه که چقدر از دیدنشون خوشحاله، چقدر خوشحاله که بالاخره بعد از این همه ماه که پشت تلفن مکالمه داشتن، بالاخره داره از نزدیک میبینتشون. میرن داخل و استرانیری واسهشون قهوه درست میکنه و با ذوق و شوق میاد میشینه پیششون و میگه که یه خبرای خیلی خوبی واسهتون دارم. قلب آقا و خانم استرانیری داشت از جا کنده میشد. همش فکر میکردن الان یکی از درا باز میشه و ناتالی میاد بیرون. استرانیری بهشون میگه که اتفاقا همین دیروز ناتالی زنگ زد.
گفتش که اگه مامان بابامو دیدی یا اگه باشون صحبت کردی بهشون بگو من حالم خیلی خوبه و خیلی زود قراره بیام پیشتون. آقا و خانم ژیرار خیلی خوشحال میشن و ازش میپرسن که کجا بود. هنوز الجزایره که استرانیری میگه که آره، همچنان با فردریک توی الجزایرن. آقا و خانم ژیرار با خودشون به این نتیجه میرسن که خب خواهر برادرای فردریک بهشون دروغ گفتن که از اینا خبر ندارن. برای همینم فوری میرن و باشون تماس میگیرن و بهشون میگن که ما میدونیم دخترمون اونجاست، برای چی به ما دروغ گفتید؟ اونا هم خیلی عصبانی میشن و میگن که بابا جان داریم میگیم اینجا نیستن اینا. که آقای ژیرار با عصبانیت پشت تلفن داد میزنه و میگه که برای چی دروغ میگید؟ دخترم خودش زنگ زده گفته اونجاست. چرا دارید دخترمون رو از ما قایم میکنید؟ خواهر برادرای فردریک پشت تلفن انقدر عصبانی میشن که تهدید میکنن. میگن اگه یه بار دیگه زنگ بزنی ما به پلیس خبر میدیم. یه عالمه علامت سوال تو ذهن آقا و خانم ژیرار به وجود اومده بود. با خودشون میگفتن که یعنی چی؟ ناتالی اول زنگ میزنه به استرانیری میگه من الجزایرم حالم خیلی خوبه. الان خواهر برادر فردریک میگن که نه اینا اینجا نیستن. حالشون واقعا داشت بد میشد. برای همین هم تصمیم میگیرن حالا که پلیس کمک نمیکنه برن و یه کارگاه خصوصی استخدام کنن. یه کارگاه خیلی خوب پیدا میکنن، کارگاه کارشو شروع میکنه و بعد یه مدت بهشون میگه که بالاخره تونستم دخترتون رو پیدا کنم. بعدم یه آدرس بهشون میده. آدرسی که بهشون میده توی پاریسه که خب 600 کیلومتر تا منطقه ژیرون فاصله داشت. کارگاه به آقا و خانم ژیرار میگه که من به زودی قراره برم پاریس و اونجا با دخترتون ملاقات کنم و برش گردونم پیشتون. یه مدت میگذره ولی از کارگاه خبری نمیشه. آقای ژیرار بهش زنگ میزنه میگه چی شد، پیگیری کردی؟ میگه که حقیقتا اگه بخوام برم خب یه هزینه‌ای باید به من پرداخت بشه و درخواست یه هزینه خیلی خیلی عجیب غریب از آقای ژیرار میکنه. آقای ژیرار هم توی دلش میگه که بابیو برو رد کارت. تو مارچ 1998 آقای ژیرار بالاخره تصمیمش رو میگیره. بلند میشه میره پاریس، اون خونه‌ای که اون آدرسی که کاراگاه بهش داده بود و زیر نظر میگیره. یه چند روزی میرفت خونه رو زیر نظر میگرفت ولی خب هیچکی از توی خونه نمیومد بیرون. از طرفی هم میترسید که بره در اون خونه. 1% احتمال میداد که شاید دخترش توی اون خونه نباشه. اولا که خب استرس اینکه کس دیگه رو ببینه رو داشت. دوم هم میگفتش که نکنه اون شخصی که درو باز میکنه فکر کنه من یه مزاحمم و خدای نکرده یه مشکلی به وجود بیاد. تا اینکه بالاخره یه روز که داشت خونه رو چک میکرد یه دختری از توی خونه میاد بیرون. شب بود، هوا تاریک بود. خیلی نتونست چهره دختره رو ببینه ولی از پشت سر حداقل اون دختره خیلی شبیه ناتالی بود. خانمه رو تعقیب میکنه، خانمه میره توی یه مرکز خرید. بعدم میره وارد یه بوتیک میشه. آقای ژیرار واقعا خوشحال بود. مطمئن بود که دخترشه. ولی موقعی که میره توی مغازه و دختره رو از نزدیک میبینه که نه، این دخترش نیست. شبیهش هست ولی دخترش نیست. یه موضوع عجیب این بود که اون خانم واقعا اسمش ناتالی ژیرار بود. یعنی کارگاه یه چیزی رو از خودش در نیاورده بود. آدم کلاهبرداری نبود. آمار گرفته بود و فهمیده بود که یه ناتالی ژیرار نامی داره تو پاریس زندگی میکنه. ولی خب این ناتالی ژیراری که آقای ژیرار دنبالش بود نبود. آقای ژیرار برمیگرده خونه و همسرش رو برمیداره، دوباره با همون کاروان بلند میشن میرن ویرشاتیون. توی زمینای خارج شهر ماشین رو پارک میکنن و منتظر میمونن. هوا حسابی سرد شده بود، بارون میومد و این پدر و مادر چشم انتظار و نگران هر روز منتظر یه خبر جدید بودن. از طرفی منتظر فرصتی بودن تا آقای استرانیری دوباره یه خبر جدیدی بهشون بده. چند باری رفته بودن در دیسکوتک ولی هرچی در زده بودن کسی در رو باز نکرده بود. تا اینکه بالاخره یه روز موقعی که میرن در میزنن استرانیری در رو باز میکنه. ولی این دفعه رفتار استرانیری با تمام دفعات فرق میکرد. موقعی که آقا و خانم ژیرار اومدن و گفتن که آره دنبال دخترمونیم، خبری ازش نیست، تو به ما گفته که من توی الجزایرم ولی نبوده، یهو رفتارش کلا شیفت میکنه. یکم جدی میشه، میره توی خودشو. اولش میگه که خب من اطلاع ندارم، خبر ندارم، و بعد یهو لحنش تند میشه. بعد یهو صداشو میبره بالا و میگه که بابا جان خستم کردید دیگه. چند ماه دارید مزاحمت ایجاد میکنید واسه من چه گناهی کردم اینجا رو خریدم؟ دخترتون حال نمیکنه باهاتون ارتباط داشته باشه. ولم کنید دیگه. چه گیری کردم از دست شما؟ اینجای صحبتاش که میرسه واقعا دیگه آقای ژیرار احساس میکنه که یه کاسه زیر نیم کاسه است. خیلی تعجب میکنه از اینکه این آدم که تا دیروز انقدر پیگیر بود، انقدر سعی میکرد حال ما رو خوب کنه، الان یهو چرا انقدر رفتارش عوض شده. آقا خانم ژیرار بعد از اینکه آلفردو استرانیری حسابی سرشون داد میزنه، دلشون میشکنه و از اونجا میرن و دوباره برمیگردن توی کاروانشون. یه چند روزی میگذره ولی دلشون طاقت نمیاره. دوباره برمیگردن و میرن پیش استرانیری دقیقاً این آدمایی که شخصیتشون عوض میشه. این دفعه خیلی حالش خوب بود، خیلی خوش برخورد بود. گفتش که راستش من خیلی گشتم پیداتون کنم، شماره چیزی ازتون نداشتم.
میخواستم این خبر خوبی بهتون بدم. ناتالی چند روز پیش با هم تماس گرفت و بعد از اینکه با هم صحبت کردیم بهم خبر داد که بارداره. آقا و خانم ژیرار داشتن از ناراحتی دیوونه میشدن. یعنی این آدم غریبه به دخترشون محرمتر از خودشون بود که به این بگه بارداره، ولی به پدر مادر خودش خبر نده، اونم خبر به این مهمی رو. اینجای قضیه دیگه کلا تفکر آقای ژیرار عوض میشه. یه احتمالی میاد توی ذهنش، نکنه ناتالی و فردریک یه خلافی کردن، مجبور شدن از کشور برن، الانم به خاطر امنیت خانواده‌هاشون نمیتونن باهاشون در تماس باشن. دفعه بعدی که میرن سراغ آلفردو بهشون میگه که بجنبید. ناتالی زنگ زد و گفتش که میخواد با قطار بره سمت مارسی، از مارسی هم بره سمت مراکش. زود برید تا بهش برسید. آقای ژیرار خیلی سریع میره سمت ایستگاه قطار، میره اونجا آمار میگیره و متوجه میشه که هیچ قطاری واسه ساعت 9 به سمت مارسی وجود نداره. ولی بیچاره تا صبح میشینه توی ایستگاه قطار، رفت و آمدا رو زیر نظر میگیره، دونه دونه مسافرا رو چک میکنه تا بلکه بالاخره دخترش رو ببینه، ولی متاسفانه این اتفاق نمیافته. آقای ژیرار برمیگرده سمت کاروان، دست زنش رو میگیره و برمیگردن شهرشون. دیگه حسابی ناامید شده بودن. نه اینکه دیگه نخوان دنبال دخترشون بگردن ها، ولی حداقل با خودشون فکر میکردن که شاید این راهش نباشه، شاید یه جور دیگه بعد بگردیم دنبالش. تا اینکه یه روز استرانیری زنگ میزنه خونهشون، بهشون میگه که ناتالی بهم زنگ زد. ناتالی خیلی خسته است، خیلی درمونده است، خیلی بیپوله، خیلی به کمک احتیاج داره. از من تقاضای پول کرد. بهم گفت 200,000 فرانک لازم داره، ولی خب من همچین پولی نداشتم. اگه داشتم مطمئنا دریغ نمی‌کردم بهش بدم. آقای ژیرار وقتی این خبر رو شنید انقدر حالش بد شد که حد نداشت. با خودش گفت دختر من بارداره، نکنه واسه خرج بیمارستانش، واسه خرج بچهش توی هزینه‌هاش مونده. نکنه به مشکل خورده. واسه همینم هرچی پسنداز داشتن زن و شوهر میزنن روی هم که یه جوری برسونن دست دخترشون. از اونجایی که میدیدن دخترشون هیچ تمایلی نداره باشون ارتباط بگیره، ولی خب از طرفی هم میدیدن دخترشون بهشون احتیاج داره، تصمیم داشتن که این پولو بدن به استرانیری که اون بهش برسونه. دوباره سوار کاروان شدن و رفتن سمت ویرشاتیون، ولی وسطای راه بود که یه جرقه انگار خورد توی سر آقای ژیرار. با خودش گفتش که دخترم هنوز 85,000 فرانک توی حسابش داره، چون همونطور که گفتم گزارش‌های مالی میومد در خونه. چجوریاست که الان میگه 200,000 فرانک احتیاج داره ولی به پولی که توی حسابش دست نزده. میرن پیش استرانیری و ازش خواهش میکنن که آدرس ناتالی رو بهشون بده. بهش میگن که ما میدونیم تو میدونی ناتالی کجاست. خواهش میکنیم بهمون بگو. میخوایم بریم دخترمون رو بیاریم پیش خودمون، ازش نگهداری کنیم. بچه‌ش هم که به دنیا اومد از بچه‌ش هم نگهداری کنیم. ولی آلفردو میگه که حقیقتا من نمیتونم. فقط میتونید پولو به من بدید و منم 100% برسونمش دست ناتالی. وقتی که استرانیری میبینه که آقا و خانم ژیرار اونقدر هم ساده نیستن، وقتی که میبینه هیچ جوره پولو بهش نمیدن، یهو میگه که اگه پولو به من ندید پس من دیگه کار به کارتون ندارم. این ته لطفی بود که میتونستم بهتون بکنم. اصلا دیگه پولم بهم بدید من نمیکنم همچین کاری رو. از اینجا برید. که اونجا بود که آقای ژیرار یه حسی توی دلش بهش گفت نکنه که این آدم یه دستی توی گم شدن دخترش داشته باشه، نکنه این آدم یه چیزایی میدونه که نمیخواد بهشون بگه. که همون روزا بود که همون خبر عجیب غریب توی یکی از روزنامه‌ها توجهشون رو جلب میکنه. همون تیراندازی که توی دیسکوتک اتفاق افتاده بوده. وقتی که مقاله رو میخونن و اسم آلفردو استرانیری رو توی مقاله میبینن، شکشون 100 برابر میشه. با خودشون میگن مگه میشه گم شدن دخترمون به این آدم ربط داره؟ الانم این آدم زده یه آدم بیگناه رو زخمی کرده. پس 100% یه کاسه زیر نیم کاسه است. آقای ژیرار خیلی سریع میره پیش پلیس و بهشون میگه همه چیو. میگه که آره من شک دارم این آدم به سیمون کوان شلیک کرده. نکنه همین کار رو با فردریک هم کرده باشه، با دخترمون هم کرده باشه. یه ارتباطی قطعاً بین این پرونده ها هست. ولی پلیس بهشون میگه که نه اصلا ربطی نداره. هیچ مدرکی نیست که نشون بده داستان همچین چیزیه. بعدش هم قضیه سیمون کوان فرق میکنه. اون یه قاچاقچی ماشین بوده، سر همین ماشین هم با آلفردو استرانیری به مشکل خورده. آقای ژیرار خسته و درمونده یه روز میره توی خونه میشینه، یه دونه کاغذ برمی‌داره، شروع میکنه به نوشتن. یه نامه واسه دادستان مینویسه، ازش گله میکنه. میگه ما این همه مدت داریم دنبال دخترمون میگردیم. خودمون رفتیم جستجو کردیم، کارگاه خصوصی استخدام کردیم. از این ور رفتیم به اون ور. پلیس که آب پاکی رو ریخت رو دستمون. ما هیچ سر و نخی نداریم. خواهش میکنیم بهمون کمک کنید تا بتونیم دخترمون رو پیدا کنیم. آقای ژیرار این نامه رو برای دادستان میفرسته ولی هیچ جوابی نمیگیره. چیزی که آقای ژیرار ازش خبر نداشت این بود که این دوتا پرونده، یعنی پرونده اقدام به قتل سیمون کوئن و پرونده مفقودی دخترش ناتالی و دوست پسرش، مال دو تا قسمت مختلف میشد. برای همین هم ثابت کردن اینکه استرانیری به جفت این پرونده ها ربط داره
یکم کار مشکلی بود. آقای ژیرار رو یه دقیقه میذاریمش کنار رو باید بریم یکم دورتر تو جنوب غربی فرانسه، شهری به اسم کاپناک. آقای کلود مولی و خانم نیکوروسو داشتن تو این شهر کاپناک با هم دیگه زندگی میکردن. اونا یه زوج میان سال بودن که هر کدوم از ازدواج‌های قبلیشون بچه داشتن. خانم روسو یه پسر به اسم پاسکال داشت. آقای مولی هم یه دختر داشت به اسم کورین. این خانم و آقا خیلی سال بود که با هم دیگه زندگی میکردن. یه موتل مشترک داشتن که با پول جفتشون خریده بودنش. الان دیگه اختلافاشون انقدر زیاد شده بود که میخواستن اصلا دیگه جدا بشن، ولی اولین کاری که میخواستن بکنن این بود که موتل رو بفروشن، هر کدوم سهم خودشون از موتل بردارن و بعدم جدا بشن و هر کی بره پی زندگی خودش. این موتل خیلی لوکس و خیلی خوشگل و مجللی بود. انقدر این موتل باحال بود، انقدر خوشگل بود که موقعی که تعطیلات میشد، بچه‌های خانم روسو و آقای مولی واسه تعطیلات که میومدن نمیرفتن خونه مامان باباشون، میومدن و توی این موتل میموندن. به خاطر اینکه بچه‌هاشون کلا شهرهای دیگه زندگی میکردن، ازدواج کرده بودن، خونه زندگی خودشون رو داشتن و فقط تعطیلات به تعطیلات میومدن به پدر مادرشون سر میزدن. آقا و خانم مولی اومدن موتل رو آگهی کردن، منتها به بالاترین قیمت ممکن، یعنی حتی از نرخ واقعیش هم داشتن بالاتر میدادن. دیگه می‌خواستن یه سودی بکنن دیگه این وسط. ولی یه مشکلی که این وسط بود این بود که انقدر قیمت موتل بالا بود که اولا به ندرت کسی زنگ میزد. بعدم وقتی زنگ میزدن می‌خواستن چونه بزنن، اصلا این دوتا اجازه چونه زدن رو نمیدادن و میگفتن که قیمت مقطوعه. یه چند نفری هم اومدن ملکو از نزدیک دیدن، ولی به این فکر می‌کردن که خب حقیقتا انقدر نمیارزه. تا اینکه یه روز یه مشتری زنگ میزنه، یه مشتری دست به نقد، میگه که من عاشق عکسای موتلتون شدم، فقط میخوام بیام یه نگاهی بندازم و معامله رو سریع انجام بدیم، لطفاً هم قولش رو به هیچکی ندید، من خریدارم. قیمت اون موتل 4 میلیون فرانک بود که خیلی قیمت بالایی بود، ولی خریدار گفتش که هیچ مشکلی با این قیمت نداره، خودش تازگی‌ها یه بار داشته فروخته، پول خوبی اومده دستش و الان میخواد این موتل رو بخره. 4 میلیون فرانک که اون موقع به نرخ فعلی یه چیزی هولوش 600 700 هزار یورو میشه که خب مبلغ قابل توجهیه. خریدار میاد بار رو میبینه، قرارمداراشون رو میذارن. آقا و خانم مولی خیلی خوشحال بودن از این معامله به این خوبی، در حدی که خانم مولی از ذوقش زنگ میزنه پسرش پاسکال، بهش میگه که آره این آقا با 600 هزار یورو هیچ مشکلی نداره، حسابی ملک چششو گرفته، بارشو فروخته و الان میخواد بیاد موتل ما رو بخره و خلاصه خیلی خوشحال بودن از این بابت. 3 ماه بعد از اون اتفاقی که واسه سیمون کوئن میفته، آلفردو استرانیری همراه با وکیلش میره پیش آقا و خانم مولی که موتل رو معامله بکنه. ولی اونجا خودشو آلفردو استرانیری معرفی نمیکنه، بلکه ماریو استرانیری خودشو معرفی میکنه. اونجا به صورت توافقی قولنامه‌ای رو همجوری امضا میکنن و قرار میذارن که واسه چند روز بعد معامله رو قطعیش بکنن. به عنوان پیش پرداخت هم استرانیری یه مبلغ خیلی خیلی جزئی رو پرداخت میکنه. انقدر آقا و خانم مولی خوشحال بودن از اینکه همچین مشتری پیدا شده که با اون بیانیه خیلی کم مخالفتی نمیکنن، چون مطمئن بودن این آدم خریدار واقعیه. آقا و خانم مولی این اواخر داشتن کلا دیگه توی موتل زندگی میکردن، یعنی تنها راه ارتباطی بچه‌هاشون باهاشون تلفن موتل بود. پاسکال پسر خانم مولی که خبر داشته از معامله، چند روز بعد زنگ میزنه موتل که با مامانش صحبت کنه، ببینه چی شد، موتل فروختن، چقدر فروختن، داستان چیه. ولی وقتی که زنگ میزنه به جای مامانش یه غریبه تلفن رو جواب میده. اون آقا به شدت مؤدب و خوش برخورد بود. پاسکال سراغ مادرش رو میگیره و اون آقا میگه که مامانت رفته مسافرت. انقدر اون آقا خوب صحبت میکرد که با وجود اینکه قضیه خیلی باگ داشت و پاسکال خیلی واسش عجیب بود که مامانش قرار بوده این آخر هفته پسرش رو ببینه، چرا یهو بی خبر ول کرده رفته مسافرت و خبری هم نداده، ولی قبول میکنه حرفشو. یعنی اون آقا خوب بلد بوده که چطوری آدما رو متقاعد بکنه. چند روز بعدم کورین دختر آقای مولی که خب خواهر پاسکال نمیشده دیگه، اونم میخواسته با بابای خودش صحبت کنه، ببینه معامله چی شده، داستان از چه قراره. کورین برای این میخواست زنگ بزنه، به خاطر اینکه میخواست بره دیدن باباش، میخواست زنگ بزنه که به باباش بگه که پروازش کیه، که باباش بره فرودگاه دنبالش. کورین وقتی زنگ میزنه همین استرانیری تلفن رو برمیداره و بهش میگه که آقا و خانم مولی رفتن مسافرت با هم دیگه. کورین خیلی تعجب میکنه، بهش میگه که با هم دیگه رفتن، که استرانیری میگه آره خودم بردم رسوندمشون ایستگاه قطار. حقیقتا پاسکال پسر خانم مولی خیلی توی جریان اختلافای مادرش و ناپدریش نبوده، یعنی حتی از قضیه طلاقشون هم خبر نداشته. ولی کورین با باباش خیلی صمیمی بود و میدونست که باباش میخواد زن باباشو طلاق بده و کلا جدا بشن از هم دیگه.
برای همینم وقتی که استرانیری میگه این دوتا با هم دیگه رفتن مسافرت، یک اینجا تعجب میکنه، دو وقتی که میگه با قطار رفتن، به خاطر اینکه کورین میدونست باباش اصلا از قطار خوشش نمیاد. باباش کلا همیشه یا با ماشین میرفت مسافرت یا با هواپیما. روز پرواز کورین میرسه، سوار هواپیما میشه و میره کاپناک. از اونجا یه راست تاکسی میگیره و میره در متل که ببینه قضیه از چه قراره. کورین وقتی میرسه اونجا میدونسته که خب احتمال داره که پدرش اونجا نبینه، فقط یه جورایی میخواست بره ببینه قضیه از چه قراره، کی الان داره اونجا کار میکنه. ولی چیزی که واسش خیلی عجیب بود و البته واقعا وقتی که دیدش حسابی ترسید، این بود که روی کانتر آشپزخونه متل داروهای باباش بود، به خاطر اینکه باباش ناراحتی قلبی داشت و امکان نداشت جایی بدون داروهاش بره. از یه طرف دیگه موقعی که کورین میرسه اونجا و استرانیری میاد درو باز میکنه و دعوتش میکنه داخل، واسش خیلی عجیب بود که این آدم تازه فقط یه بیانیه خیلی جزئی پرداخت کرده، معامله هنوز انجام نشده. اولا چرا باباشون و مادریش اینجا رو به این سپردن و رفتن، بعدم این چرا داره یه جوری رفتار میکنه که انگار دیگه کاملا صاحب اونجا شده. کورین انقدر نگران میشه که زنگ میزنه به پاسکال و همه چی واسش تعریف میکنه. الان دیگه پاسکال هم یه سری جزئیاتی که نمیدونست رو میدونه، برای همینم اونم بلند میشه میره در متل. میره با استرانیری صحبت میکنه که استرانیری یه حرف خیلی عجیبی بهش میزنه. استرانیری به پاسکال میگه که من نمیفهمم تو چرا انقدر نگرانی. مامانت به خاطر معامله‌ای که انجام شده الان رفته سوئیس، میخواد بره پولاشو بذاره توی بانک سوئیس، که واسه پاسکال خیلی عجیب بود، به خاطر اینکه اونقدری پول دست مامانش نیومده بود که بخواد بره توی بانک سوئیس بذاره. ولی این استرانیری خیلی کار بلد بود، هر بار یه توضیح جدیدی میداد و انقدر قانع کننده صحبت میکرد که حقیقتا پاسکال رو تونسته بود تا یه جایی متقاعد کنه. حتی یه روز برمیگرده بهش میگه که تو سورپرایز مامانتو خراب کردی. حقیقتا مامانت رفته خارج از کشور صورتشو جراحی کنه، از جایی که خب ورم داره و یه سری زخم احتمالاً روی صورتشه، وایساده دوران نقاهتش تموم بشه برگرده تا تو صورت جدیدشو ببینی. استرانیری حسابی کورین و پاسکالو سر کار میذاره و هر بار یه چرت و پرت جدید تحویلشون میده، تا اینکه اون روز موعودی که قرار بود قرارداد رو به صورت کامل ببندن میرسه و کورین و پاسکال با خودشون میگن معامله بعد الان امروز کامل انجام بشه، پس چرا پدر مادرمون نمیان؟ دیگه اونجا بود که میفهمن نه، یه کاسه زیر نیم کاسه است. دوتایی بلند میشن میرن پیش پلیس. همون اتفاقی که در رابطه با خانواده ژیرار افتاد واسه این دوتا هم افتاد. بهشون گفتن که مامان باباتون آدمای بزرگسالیان، اجازه دارن هر جا میخوان برن، شما از کجا میدونید داستان چیه؟ مرتبا از این ور پاسشون میدادن اون ور. اول با دادستان تماس میگیرن، دادستان میگه به بخش ما ارتباط نداره، زنگ بزنید ژاندارمری پاریس. با ژاندارمری پاریس صحبت میکنن، اونا میگن که نه، توی حوزه استفاضی ما نیست، زنگ بزنید به ژاندارمری کاپتناک. انقدر دورشون میدن و اذیتشون میکنن که پاسکال بالاخره کم میاره، ولی کورین از اون دخترایی نبود که کم بیاره. کورین اون روز یه لباس سفید تنش بود و رفت نشست قشنگ جلوی در ایستگاه پلیس. از اونجا بلند نمیشد، میگفتش که تا از مادرم خبر به من ندید من از جام تکون نمیخورم. کل لباس سفیدش سیاه شده بود از کثیفی، بخاطر اینکه نشسته بود کف زمین، دست بردار نبود. میگفت من هیچ جا نمیرم تا زمانی که یه خبری از مامانم ندید و یه کاری واسش نکنید من از جام تکون نمیخورم. بهش میگفتن که بابا کاری از ما بر نمیاد، اصلا دست ما نیست. ولی کورین بیخیال نمیشد. کورین انقدر سفت و چغر روی تصمیمش میمونه و از جاش بلند نمیشه که بالاخره دادستان بهش میگه که بیا توی اتاقم و برام تعریف کن داستانت چیه. کورین میره توی اتاق دادستان و همه چی واسه دادستان تعریف میکنه. دادستان کامل حرفای کورین رو گوش داد، ولی تهش بهش گفتش که حقیقتا کاری از دست ما بر نمیاد، چون ما هیچ مدرکی نداریم که بتونیم اثبات بکنیم که این آدم توی گم شدن مادرتو دست داره. 3 ماه تمام کورین هر روز میرفت اونجا و داد و فریاد را مینداخت، میگفتش که من نمیرم. خلاصه انقدر پافشاری کرد تا بالاخره ژاندارمری کاپتناک تصمیم میگیرن که برن سراغ همین آقای ماریو استرانیری، چون معامله به این اسم انجام شده بود. تصمیم میگیرن برن سراغش و ببینن داستان از چه قراره. استرانیری میاد قولنامه رو بهشون نشون میده که خب کاملا هم قانونی بوده. میگه که آره من خودم رسوندمشون ایستگاه قطار، خیلی هم از من تشکر کردن، منم بهشون گفتم مراقب خودتون باشید. از اونجایی هم که این قولنامه در حضور یه وکیل امضا شده بود، همون وکیل استرانیری، دیدن که خب هیچ سوراخ سنبه، هیچ شکافی توی داستان استرانیری وجود نداره. برای همینم رفتن به کورین و پاسکال گفتن که این کارایی که انجام شده، این معامله کاملا قانونیه، این آدم هم آدم محترمیه، هیچ سوء سابقه‌ای هم نداره. چون رفتن اسم ماریو استرانیری رو توی داداشون زدن و دیدن که نه، سوء سابقه‌ای نیست و آدم خیلی خیلی درست و محترمیه این آدم. کورین دقیقاً این آقای ژیرار وقتی که از پلیس ناامید میشه تصمیم میگیره که خودش یه حرکتی بزنه.
اولین کاری که میکنه یه مرخصی طولانی از محل کارش میگیره. اینو هم در نظر بگیرید که کلا کورین داشت یه شهر دیگه زندگی میکرد، همسر داشت، بچه داشت، ولی الان بزرگترین دغدغش این بود که بگرده پدرش رو پیدا بکنه. آقای مالی یه خونه کوچولو داشت که دقیقاً اون دست خیابون موتل بود، یعنی دید داشت به موتل. کورین کلید اون خونه رو داشت. یه دونه اسلحه شکاری تهیه میکنه، میره توی اون خونه ساکن میشه و از دور موتل رو زیر نظر میگیره. یه وقتایی واقعا دلش میخواست با اون اسلحه شکاری از توی پنجره بزنه دخل استرانیری رو بیاره، چون مطمئن بود که این آدم یه بلایی سر باباش آورده. ولی خب نمیتونست این کارو بکنه. باید منتظر میموند تا بالاخره یه اتفاقی بیفته. استرانیری کاملا در جریان همه این اتفاقا بود. میدونست که کورین چه جور آدمیه و میدونست که کورین توی خونه روبرویی واسش کمین کرده. حسابی از کورین میترسید، استرس داشت، نمیدونست چیکار کنه. تا جایی که میشد سعی میکرد کمتر از توی موتل بیاد بیرون. تو همون روزا بود که یه نامه میرسه در خونه پاسکال که از طرف مادرش بود. ولی چیزی که خیلی عجیب بود این بود که نامه دستنویس نبود، نامه تایپی بود. و مورد دوم که باز از این مورد عجیب تر بود این بود که توی همون نامه تایپی پر از غلط املایی بود. که این از چه نظر واسه پاسکال عجیب بود؟ از این نظر که مامانش یه مدت توی دفتر ثبت اسناد کار میکرده. زن فوق‌العاده باسوادی بود، اصلا از اونایی بود که روی غلط املایی حساس بود. بعد اینکه همچین نامه عجیبی دستنویس نبود، پر از غلط املایی از طرف مادرش اومده بود، حقیقتا توی کت پاسکال نمیرفت. متن نامه باز از این دو مورد عجیب‌تر بود. واسه پسرش نوشته بود که من از کشور خارج شدم، میخوام یه زندگی جدید شروع کنم، تمام اختیاراتم رو سپردم به مالک جدید. پاسکال از اونجایی که مطمئن بود نامه از طرف مادرش نیست، نامه رو برمی‌داره و میره پیش ژاندارمری. تو همون روزا هم بود که ژاندارمری با استعلامی که گرفته بود متوجه شده بود که ماریو استرانیری یه برادر داره به اسم آلفردو استرانیری که این آدم رزومه خیلی بلند بالایی داشت، سوء سابقه داشت، کلاهبرداری کرده بود و آخرین اتفاقهایی هم که افتاده بود در موردش این بود که آقای ژیرار ادعا کرده بود که توی گم شدن دخترش دست داره و از اون طرف هم سیمون کوئن گفته بود که این آدم به من سوء قصد کرده. از طرفی اون چکی که بابت قولنامه کشیده بود امضای آلفردو استرانیری پاش بود، نه ماریو استرانیری. موقعی که میرن سراغ استرانیری و دستگیرش میکنن خیلی نگران نبود، به خاطر اینکه خب به خودش میگفت تنها جرمی که شاید مرتکب شدم یه جرمیه در رابطه با کارهای بانکی. یعنی اینکه خب چه اشکالی داره؟ قشنگ به ژاندارما میگه چه اشکالی داره؟ خب چکو داداشم امضا کرده، مگه ایرادی داره؟ توی ژاندارمری اثر انگشتشو که میگیرن و توی سیستم میزنن اونجاست که میفهمن که این آدم مثلا ماریو نیست، این خود آلفردوه. آلفردو استرانیری واقعا یه برادری به اسم ماریو داشته. یعنی این صرفا یه هویت جعلی که الکی واسه خودش ساخته باشه نبود، داشت از هویت برادرش سوء استفاده میکرد. بالاخره بعد از 6 ماه آلفردو استرانیری دستگیر شد. دادگاهش خیلی زود برگزار شد. توی دادگاه روبروی قضات، روبروی دادستان وایساد و میبایست که ادعاهای خودش رو براشون مطرح میکرد. اولین حرفی هم که زد این بود که من کار اشتباهی نکردم. من تو وضعیت دفاع مشروع بودم. اولش سیمون کوئن سعی کرد به من حمله کنه و من از خودم دفاع کردم. داستان هم اینجوری تعریف کرد که من توی دیسکوتک نشسته بودم، 2 قاچاقچی از ماشین جگوارشون پیاده شدن، اومدن داخل و یه سفارشی دادن. موقعی هم که من رفتم توی آشپزخونه سفارششون رو آماده کنم، سیمون کوئن با یه چاقو به من حمله کرد. منم تفنگم رو برداشتم و در دفاع از خودم یه بار به اون کسی که بهم می‌خواست چاقو بزنه شلیک کردم. ولی خب توی گزارشات ژاندارمری ویرشاتیون ثبت شده بود که سیمون کوئن 3 گلوله خورده بوده، نه یه دونه. استرانیری ادعا کرده بود که 2 نفر اومده بودن توی دیسکوتک، ولی وقتی که پلیس میره دوباره با همسایه‌ها صحبت میکنه همشون میگن که اون روز 2 آدم بیشتر اونجا نبودن. یکی سیمون کوئن که زخمی شده بود افتاده بود روی زمین و یکی هم استرانیری که با تفنگ افتاده بود دنبالش. اگر ادعای استرانیری درست بود و توی آشپزخونه بهش با چاقو حمله کرده بودن، خب یه رد خونی چیزی توی آشپزخونه میبایست باقی مونده باشه دیگه. ولی وقتی که آشپزخونه رو چک کردن دیدن که هیچ رد خونی اونجا وجود نداره. اونجا فقط یه رد خون وجود داشت، اونم رد خون سیمون بود که توی آشپزخونه نبود. جاهای دیگه دیسکوتک بود، دقیقاً همون جاهایی که بهش شلیک شده بود. بیشترین حجم خونم خب توی باغچه همسایه ریخته بود دیگه، همون جایی که سیمون خودش رو انداخته بوده که از دست استرانیری فرار بکنه. برای محکم کاری میرن و با جراحی که سیمون رو عمل کرده بود دوباره صحبت میکنن، گزارشش رو میگیرن. جراح بهشون میگه که من موقعی که سیمون رو عمل کردم 3 گلوله رو از توی بدنش کشیدم بیرون.
الان دیگه بالاخره به همه ثابت شده بود که مقصر اصلی تمام این اتفاقات استرانیریه. استرانیری بوده که در واقع به سیمون شلیک کرده بوده و میخواسته ماشینشو بدزده. ولی الان باید میگشتن دنبال یه سری مدارک که بتونن متوجه بشن که استرانیری آیا توی ناپدید شدن اون دوتا زوج هم دست داشته یا نه. پلیسا کل دیسکوتکو میگردن تا بلکه یه مدرک کوچولویی پیدا کنن، ولی هیچی پیدا نمیکنن. از اون طرف هم مرتب از استرانیری بازجویی میکردن و هر بار انکار میکرد و میگفتش که من صرفا فقط چند تا معامله انجام دادم. من نه تو گم شدن کسی نه تو قتل کسی اصلا دستی ندارم. تو همون روزا بود که این خبر توی چند تا از روزنامه‌های حوادث چاپ میشه. این دفعه خب با جزئیات بیشتری بهش پرداخت میشه و تقریبا میشه گفت خیلی از مردم فرانسه دیگه این اخبار رو خونده بودن که بین این مردم یه خبرنگار خیلی معروف بود به اسم آقای ژروم گلس که همیشه پیگیر اخبار جدید جنایی بود. این آقای ژروم گلس وقتی که این خبر رو میخونه خیلی کنجکاو میشه. میره ویرشاتیون و دور و بر دیسکوتک رو شروع میکنه به گشتن. میخواست که یه مدرکی پیدا بکنه. خبری که توی روزنامه چاپ شده بود فقط درباره تیراندازی بود. درباره مفقودی اون دوتا زوج هیچی ننوشته بودن. ژروم گلس خیلی کنجکاو بود که اخبار اضافه تری پیدا بکنه، چون به هر حال خودش هم یه خبرنگار بود دیگه. میخواست خودش هم یه مقاله خیلی پروپیمون بنویسه درباره این موضوع. میره ویرشاتیون و از همسایه‌ها شروع میکنه به تحقیق کردن. موقعی که داشت با همسایه‌ها صحبت میکرد همشون به اتفاق میگفتن که بجز این تیراندازی اتفاقای خیلی عجیبتری هم توی دیسکوتک افتاده که خب قضیه ناتالی رو واسش تعریف میکنن. بهش میگن که آره پدرش هم چندین ماهه که مرتب میومد اینجا و از استرانیری آمار دخترش رو میگرفت و همچنان هم داره دنبال دخترش میگرده. بجز اون تیراندازی، بجز گم شدن ناتالی و دوست پسرش، ظاهرا این آدم توی گم شدن یه زوج دیگه به اسم آقا و خانم مولی هم دست داره. خبرنگار خیلی تعجب کرده بود. همش داشت به خودش فکر میکرد این آلفردو استرانیری قطعاً یه دخلی به هر سه تا پرونده داره. ولی خب ثابت کردنش بود که مهم بود. ژروم گلس میگرده شماره آقای ژیرار رو پیدا میکنه و روز 13 ژوئن باهاش تماس میگیره. بهش میگه که من یه سری اطلاعات دارم که میتونه ثابت بکنه که آلفردو استرانیری بجز قضیه تیراندازی توی قضیه گم شدن دختر شما هم دست داره. بعد اینو هم اضافه میکنه که اتفاقا یه زوج دیگه هم توی کاپتنا گم شدن که قضیهشون خیلی شبیه قضیه دختر شما و دوست پسرشه. آقای ژیرار واقعا تعجب کرده بود از اینکه میدید چقدر اون پرونده شبیه پرونده مفقودی دخترشه. یه چیزی هولوش 2 سال تمام آقا و خانم ژیرار خودشونو گول زده بودن که دخترمون دیگه ما رو دوست نداره، ولمون کرده رفته. ولی الان انگار یه چیزایی داشت واسهشون روشن میشد. آقای ژیرار همراه با ژروم گلس دوتایی راه میافتن میرن سمت موتل. اونجا دختر و پسر آقا و خانم مولی رو میبینن، باشون صحبت میکنن، میشینن داستاناشون رو با هم دیگه مقایسه میکنن، میبینن که چقدر پرونده هاشون شبیه همدیگه است. اینکه استرانیری اولش اومده با چرب زبونی بدون اینکه مخالفتی با قیمت بکنه گفته که اینجا رو میخوام، یه بخشی از پولو داده، یه قولنامه امضا شده و بعد هم عزیزاشون ناپدید شده بودن. این وسط رفتارهای استرانیری رو مقایسه میکنن. پاسکال و کورین میگن که آره تو تمام مدت این آدم مؤدب بود، پیگیر بود، با ما خیلی همکاری میکرد، که آقای ژیرار میبینه که دقیقاً با اون هم همین رفتار رو داشته و اونا هم میگن که از یه جایی به بعد انگار دیگه این از دست ما خسته شد، دیگه رفتارش با ما مثل سابق نبود. که آقای ژیرار میبینه که آره دقیقاً روزای آخرم که اینا بهش شک کرده بودن و هی بهش میگفتن به ما بگو دخترمون کجاست، رفتار استرانیری با اونا هم خیلی عوض شده بود. آقای ژیرار همراه با ژروم گلس برمیگردن به ویرشاتیون و میرن ژاندارمری و تمام چیزایی که تا الان فهمیده بودن رو بهشون میگن. واسه اولین بار بود که همه نشستن و به حرفای آقای ژیرار گوش دادن. یادمون نرفته که چقدر بهش بی‌توجهی کردن. وقتی که اومد گفت دخترم گم شده فقط بهش گفتن که دخترت بزرگساله و لابد دیگه دوست نداره با تو ارتباط داشته باشه. ولی الان هیچ کس نمیتونست منکر این بشه که این سه تا پرونده چقدر به همدیگه شباهت داره و قطعاً آلفردو استرانیری میتونه یه قاتل سریالی باشه. تا اون لحظه تنها پرونده محکمی که وجود داشت پرونده تیراندازی به سیمون کوئن بود و واسه اون دوتا زوج پرونده خاصی تشکیل نشده بود، ولی الان دیگه دوتا پرونده کامل واسه مفقودی این دوتا زوج هم تشکیل دادن. ژروم گلس واسه نشریه پاریزین کار میکرد. تمام اتفاقا رو با جزئیات نوشت و اضافه هم کرد که اگر کسی جزئیات دیگه‌ای هم میدونه ممنون میشیم که بیاد و کمک کنه. از اون طرف هم ژاندارمری دیگه داشت تمام تلاشش رو میکرد. تمام زمینای اطراف، جنگل‌ها، متل‌ها، حتی بارهایی که اون اطراف بودن رو شروع کردن به گشتن. با خودشون میگفتن که یا خودشون رو پیدا کنیم
یا خدای نکرده جسدشونو. خیلی رک هم به خانواده هاشون گفتن که دیگه بعید میدونیم که عزیزانتون زنده باشن و هر لحظه منتظر خبر بد باید باشید. آقای ژیرار با اینکه خیلی ناراحت بود ولی دیگه کم کم داشت قبول میکرد که شاید دیگه هیچ وقت دخترش رو زنده نبینه. بعد دیدید یه وقتایی یه تایم خیلی زیادی از یه اتفاقی گذشته، یهو بهش فکر میکنی، بعد یه جزئیاتی که اون لحظه بهش توجه نداشتی میاد جلوی نظرت. دقیقا این اتفاق واسه آقای ژیرار افتاد. همونطور که داشت صحنه هایی که رفته بود توی دیسکوتک و با استرانیری صحبت کرده بود و توی ذهنش مرور میکرد، یهو یه چیزی اومد توی ذهنش. یهو یادش افتاد که روزای اولی که میرفت دیسکوتک، همون روزایی که استرانیری خیلی باهاش خوب رفتار میکرد، روزای اولی که میرفت اونجا پشت ساختمون توی حیاط یه برزنت آبی خیلی بزرگ پهن کرده بودن. اون لحظه واسهش چیز عجیبی نبود، ولی الان احساس میکرد که یه داستانی پشت اون برزنت است. آقای ژیرار میره پیش دادستان و قضیه اون برزنت آبی رو تعریف میکنه. این بار دادستان خیلی راحت حرفش رو قبول میکنه و یه سری از نیروهاشو میفرسته اونجا که زیر برزنت رو برن بگردن و حتی اگر لازم شد حفاری انجام بدن. با وجود اینکه این کارا معمولا پروسه زمانبریه، یه سری کارهای اداری انجام باید بشه، باید مجوز کندن رو بگیرن، ولی دادستان خارج از نوبت نیروهاشو فرستاد تا هرچی زودتر اونجا رو بگردن. آقای ژیرار خیلی اصرار داشت که خودش هم موقع حفاری اونجا باشه. خب دلایل شخصی خودش رو داشت دیگه. از جایی که خیلی تا الان با پلیس همکاری کرده بود، این اجازه رو بهش دادن. بعد از اینکه یه چیزی هولوش 12 متر رو حفاری میکنن و میرن پایین و میگردن، موفق میشن که 2 تا جسد پیدا کنن. جسد ناتالی و فردریک. موقعی که اجساد رو سوار ماشین میکنن که با خودشون ببرن پزشکی قانونی، درسته که بدترین و سخت‌ترین لحظه واسه یه پدره، ولی اون لحظه آقای ژیرار یه نفسی راحت میکشه و با خودش میگه که بالاخره وظیفه‌مو انجام دادم. بالاخره گم شدمو پیدا کردم. بالاخره دختر عزیزمو پیدا کردم. بعد از اینکه اجساد رو پیدا میکنن، میرن به استرانیری میگن که ما 2 تا جسد پیدا کردیم. جسد ناتالی و فردریک، صاحبای قبلی دیسکوتک. چه توضیحی داری؟ که خیلی راحت، خیلی خونسرد گفتش که من از کجا بدونم؟ کی آدرس اونجا رو بهتون داده؟ کی آمار اونجا رو بهتون داده؟ برید از همون بپرسید. همون پیرمرده این کارو کرده. من از اولش هم میدونستم با دخترش مشکل داره. دخترش اصلا دوست نداشت با باباش ارتباط داشته باشه. پس نگو خودش این بلا رو سر دخترش آورده بوده. ولی توی کالبد شکافی مشخص شده بود که به ناتالی و فردریک هم دقیقاً با همون اسلحه شلیک شده بود که به سیمون کوئن شلیک کرده بودن. که وقتی که اینو به استرانیری میگن، بازم هاشا میکنه و میگه که از هیچی خبر نداره. حتی با ژاندارما درگیر میشه، بهشون میگه که شما خیلی بی‌عرضه‌اید. الکی اومدید سراغ من الکی گرفتید. آره من کلاهبرداری کردم، چشمم کور، دندم نر، مجازاتمو میگذرونم. ولی من کسی رو نکشتم. همون پیرمرده این کارو کرده. پلیس مطمئن بود که اگه کل حیاط رو بگرده، اجساد دیگه هم میتونه پیدا کنه. این دفعه استرانیری هم با خودشون میبرن. استرانیری هی میگفته آره اینجا رو بکنید، اونجا رو بکنید، احتمالاً اینجا، احتمالاً اونجا. خیلی مسخرهشون میکنه، دستشون میندازه. مرتب میخندیده، ولی همه میدونستن که استرانیری حسابی ترسیده. خنده‌های هیستریک بود. پشت اون خنده‌هاش پر از ترس و اضطراب بود. میدونست بالاخره گند ماجرا در میاد. همینم شد. بعد از اینکه بیشتر بخش حیاط رو گشتن، 2 تا جسد دیگه پیدا کردن. جسد خانم نیکوروسو و همسرش آقای کلود مولی. این 2 تا جسد یکم اونورتر از آشپزخونه توی محوطه حیاط بودن. استرانیری این زن و مرد رو زیر یه درخت دفنشون کرده بود. ولی این 2 نفر برعکس بقیه با ضربات گلوله به قتل نرسیده بودن، بلکه استرانیری با ضربات یه جسم خیلی سخت و سنگین به سرشون اونا رو از پا درآورده بود. الان دیگه اتهامات علیه آلفردو استرانیری خیلی سنگین‌تر شده بود. دیگه اتهاماتش فقط اقدام به قتل و کلاهبرداری نبود، بلکه الان اتهاماتش به قتل تغییر کرده بود. روز دادگاه آقای ژیرار هرچی از دهنش در میاد بارش میکنه. کلی حرف بهش میزنه، ولی استرانیری تو کل مدت این مجسمه وایساده بوده، خیلی آروم، یه وقتایی هم یه نیشخندی میزده. تو همون روزا بود که یه سری استعلامای دیگه گرفته بودن و متوجه شده بودن که استرانیری خیلی کلاهبرداریای بیشتری انجام داده. از اینایی بود که یه سری شرکت تأسیس میکرد، بعد با همون شرکت سر یه سری دیگه رو کلاه میذاشت. یا یه تایمی از هویت یه سری آدم از همه جا بیخبر سوء استفاده کرده بود، با اسمشون حساب باز کرده بود و کلاهبرداری‌های زیادی انجام داده بود. آلفردو استرانیری پسر یه مهاجر ایتالیایی بود که توی یه خانواده پرجمعیت به دنیا اومد. 5-6 تا خواهر برادر داشت. از سن خیلی کم با رفیق رفقاش دزدی می‌کردن، کلاهبرداری می‌کردن،
در حدی که 14 سالگی دستگیرش میکنن و میفرستنش کانون اصلاح و تربیت، که ما میدونیم دقیقاً توی کانون اصلاح و تربیت چه اتفاقی واسه این نوجوانا میفته. چیزایی که بلد نیستن رو یاد میگیرن و اگر یه نیمچه ترسی توی وجودشون باشه دیگه اونجا همونم کامل از بین میره. دیگه یه جوری بلد کار میشن و تصمیم میگیرن که دفعه بعدی وقتی از اینجا اومدن بیرون خواستن خلاف کنن چه جوری خلاف کنن که گیر نیفتن. واسه استرانیری هم دقیقاً همین اتفاق افتاد. انقدر توی کانون چیزای مختلف یاد گرفت که بعد اینکه از اونجا اومد بیرون کلاهبرداریاشو انقدر تمیز و شیک انجام میداد که حقیقتاً به ندرت پیش می اومد که کسی متوجه بشه. برای همین اعتماد به نفسش رفته بود بالا و انقدر دیگه به خودش قره شد که اومد و اون کلاهبرداری آخر رو انجام داد. کلاً هم از این آدمایی بود که خیلی به آینده فکر نمی‌کرد. یعنی اگر الان احساس می‌کرد که واسه رسیدن به فلان ماشین یا فلان ملک باید صاحبشو بکشه، این کارو انجام میداد. به عواقبش فکر نمی‌کرد. فقط توی لحظه زندگی می‌کرد و همین که اون لحظه صاحب اون ماشین یا صاحب اون ملک میشد، احساس رضایت می‌کرد. توی دادگاه استرانیری همه رو مسخره می‌کنه، اهانت می‌کنه. از قاضیا بگیر تا وکیلای خانواده‌های قربانی‌ها تا خود خانواده‌های قربانی‌ها، یعنی ذره پشیمونی توی حرف‌ها و توی چهره این آدم نمیتونستی پیدا کنی. انقدر سرد و مغرور بود، انقدر چرت و پرت میگفت، انقدر از خودش تعریف میکرد، اصلا هم ابراز پشیمونی نمیکرد. البته ناگفته نماند که اصلا کلا قبول نمیکرد که قتل مرتکب شده. همچنان پافشاری میکرد که گناهش فقط کلاهبرداری بوده. اول ویدیو بهتون گفتم که سیمون کوئن به خاطر اینکه خب از نظر روحی خیلی آسیب دیده بود از کشور رفت. قشنگ وقتی برمیگرده که خانواده‌اش بهش زنگ میزنن و میگن که استرانیری دستگیر شده، سیمون کوئن میتونست برنگرده، میتونست همچنان توی همون کشوری که بود با آرامش به زندگیش ادامه بده، ولی احساس کرد که یه دینی گردنشه. احساس کرد که باید برگرده، اولا محاکمه شدن این آدم رو ببینه که این آدم به مجازاتش میرسه، و دوما میخواست که به خانواده قربانی‌ها کمک کنه. سیمون توی دادگاه حضور داشت، هر روز جلسات دادگاه رو میرفت، با اینکه کلا الان دیگه استرانیری توی زندان بود و خطری سیمون رو تهدید نمی‌کرد، ولی سیمون واقعا واسه خانواده قربانی‌ها ناراحت بود. وقتی که میدید این آدم انقدر با بیشوری میشینه اونجا و انقدر سرده، انقدر توهین میکنه، خونش به جوش اومد. پس سیمون کوئن یه نامه مینویسه که بعدها در قالب یه بیانیه اون نامه رو توی دادگاه میخونن. سیمون کوئن توی اون نامه مینویسه که آقای استرانیری، من شما رو بخشیدم. درسته از حمله‌ای که به من شد جون سالم به در بردم، زنده هستم، ولی الان با وجود اینکه شما آرامش رو از من گرفتی اما من بخشیدمت. ولی تمام افرادی که اینجا هستن منتظرن تا شما بالاخره جرمت رو گردن بگیری، گناهت رو بپذیری و ازشون عذرخواهی کنی. الان من فقط یه سوال ازت دارم. چرا این همه آدم بیگناه رو کشتی؟ چرا بعد از کشتنشونم با خانواده‌هاشون این جنگای روانی رو راه انداختی؟ منظورش همون حرفای استرانیری به خانواده‌های این زوج‌ها بود که بهشون میگفت آره زنگ زد، خبر دارم. سیمون اضافه کرد که چرا با احساسات این پدر مادر بازی کردی؟ چرا الکی بهشون گفتی دخترتون حامل است؟ چرا می‌خواستی ازشون پول بگیری که مثلا واسه دخترشون بفرستی؟ چرا انقدر سرد و اوندیشون؟ یا چرا به این دختر و این پسر گفتی که مادر پدرتون با هم دیگه رفتن مسافرت؟ چرا در حالی که خودت مادر پاسکال رو کشته بودی و موقعی که داشتی خاکش میکردی قطعاً صورتش رو دیدی، برگشتی به پاسکال گفتی که مادرت رفته خارج از کشور صورتش رو جراحی بکنه؟ حتی بعد از اینکه این حرفو به پاسکال زده بوده بهش گفته که بیا به سلامتی مادرت یه شرابی هم با هم دیگه بخوریم. آخرین جمله‌ای که سیمون آخر نامش نوشته بود این بود که آقای استرانیری، شما چی هستید؟ آیا شما واقعاً انسانید یا نه؟ استرانیری بعد از اینکه این نامه توی دادگاه خونده میشه یه پوزخندی میزنه، میگه که خب باشه ببخشید بهت شلیک کردم، ولی بقیه حرفات خزعبله، چرت و پرته. من کسی رو نکشتم. داری از احساسات وکیلا و دادستان استفاده میکنی، با این حرفات میخوای جو دادگاه رو خراب کنی که همه بگن من آدم کشتم، ولی من آدم نکشتم. الان مثلا خیلی من تحت تاثیر قرار گرفتم با حرفات، الان مثلا انتظار داری بزنم زیر گریه، باشه الان واسط میشینم گریه میکنم. بالاخره توی 19 مارس سال 2003 حکم استرانیری میاد و به حبس ابد با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 22 سال محکوم میشه، که خیلی برای من جالبه که 4 نفر رو کشته و کاملا هم اثبات شده، ولی چرا اجازه داره بعد از 22 سال درخواست آزادی مشروط بده؟ استرانیری همچنان معتقد بود که هیچ گناهی مرتکب نشده. بارها درخواست تجدید نظر میده، میگه که حکمتون ناعادلانه است، من هیچ کاری نکردم، فقط باید بابت کلاهبرداری منو مجازات کنید. ولی خب هر بار با درخواستش مخالفت میشه. از اونجایی که استرانیری خیلی شخصیت نمایشی داشت، اینو از روند دادگاه میتونید متوجه بشید.
وقتی که چند سال گذشت و دید کلاً فراموش شده، الان دیگه گوشه زندان نشسته، هیچ اتفاق خاصی توی زندگیش نیفتاده، تصمیم گرفت که یه جنجالی را بندازه تا اسمش دوباره سر زبونا بیاد. تو سال 2011 استرانیری با یه خبرنگار مصاحبه میکنه و بهش میگه که من پدر دختر رشید داتی وزیر وقت فرانسم. ادعا کرد که وقتی رشید داتی یه بار اومده بود زندان برای بازرسی، با استرانیری یکم لحظات خوبی رو گذرونده بوده و الان استرانیری پدر بچه رشید داتیه. این حرفاش مثل بمب صدا کرد. ادعاهاش به شدت توهین‌آمیز بود. یارو یه آدم معمولی نبود. داشت با آبروی یه آدم خیلی بزرگ بازی میکرد. رشید داتی هم آده حیثیت میکنه و ازش شکایت میکنه. یه دادگاهی واسش تشکیل میشه و به خاطر توهینی که به رشید داتی کرده بوده 2 سال به حبسش اضافه میشه. 2 سال بعد باز استرانیری یکم حوصله‌اش سر میره، میگه خب چیکار کنم چیکار نکنم. میاد با یکی از همسلولیاش به اسم ژرمنگف که پسر بوده ازدواج میکنه. اولا که خود ژرمنگف یه قاتل بود که این عکس ژرمنگف همونطور که مشاهده میفرمایید. بعد شاهدای عقلشون هم 2 تروریست به اسم کارلوس و ژووانی بودن. ولی موقعی که چند تا خبرنگار میان با همسلولیاشون درباره این موضوع صحبت میکنن، اونا میگن که کلا اینا همش فرمالیته است. اینا اومدن یه شوخی کردن که اسمشون سر زبونا بیفته. نه اینکه ازدواج نکرده باشن، ازدواج کردن، ولی یعنی میگفتن که بیس این ماجرا این بوده. بخاطر اینکه خب استرانیری زن داشت دیگه، زن داشت، بچه داشت، یعنی همجنسگرا نبود. انگار فقط واسه خاطر اینکه یه به قولی حاشیه‌ای را بندازن، مثل حاشیه‌هایی که الان تو فضای مجازی یکی میاد واسه خودش را میندازه، احتمالاً هدف اینا هم همین بوده. درسته که من اولش خیلی هرس خوردم از اینکه چرا به این آدم اجازه دادن بعد 22 سال بیاد و درخواست آزادی مشروط بده، ولی خب استرانیری یه چند ماه پیش توی مارچ 2025 تو فروردین ماهه، آره دیگه فروردین ماه میشه، از دنیا رفت. مرد، به درک فاصل شد. برای همینم حالا خیلی هرس نمیخورم از اینکه شاید یه روزی بتونه از زندان بیاد بیرون، چون واقعا این آدم 4 تا آدم رو که کشت به کنار، کارهایی که بعدش کرد واقعا کارهای خیلی ترسناکی بودن. اون اخاذیایی که میخواست انجام بده از خانواده‌های قربانی‌ها، اون بازی‌های روانی که باشون رو انداخت، این که هی امیدوارشون میکرد. آقای ژیرار واقعا از نظر روحی داغون شد. از یه طرف دیگه اون ترامایی که سیمون کوئن تا آخر عمرش قطعاً باش دست و پنجه نرم میکنه، اونو هم نمیشه نادیده گرفت. درسته که زنده موند، ولی فکر کنید اون ترسی رو که اون لحظه این آدم تجربه کرده. تو به این قصد میری که ماشینتو بفروشی، یه معامله‌ای بکنی، یه پولی بیاد دستت، بعد یارو میگه بیا داخل یه قهوه واسط درست کنم، میری داخل و همه جا رو تاریک میکنه، شروع میکنه به تیراندازی. یه لحظه خودمون رو جاش بذاریم، خیلی ترسناکه. چیزی که هست شاید با خودمون بگیم این اتفاقا فقط توی پرونده‌های جنایی میفته، شاید اصلا توی ایران نیفته، ولی خب هممون خیلی خوب میدونیم که توی این چند سال اخیر توی همین آگهی‌های دیوار هم چه اتفاقای ترسناکی افتاده بود، چه کسایی که وارد خونه زندگی‌های یه سری آدم شده بودن. حالا نمیدونم قتلی هم اتفاق افتاده یا نه، ولی به هر حال آدم باید خیلی حواسش رو جمع کنه. امیدوارم روح ناتالی، فردریک، نیکوروسو و در آخر کلود مولی توی آرامش باشه. ممنون که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر تا ویدیوی بعدی. فعلا خداحافظ. آقا و خانم ژیرار دیگه تصمیم نهایی رو میگیرن. تصمیم میگیرن که مثل یه کاراگاه خودشون بلند شن و آی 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 آی